الله سبحانه و تعالی کتاب تورات به ما معرفی میکنه. در بحث پیشتر گفتیم که اینها نزد پیامبر می آمدن، ولی اینجا الله تبارک و تعالی میگه با وجودی که تو یک کتاب مبارک و مقدسی در بین اینها بوده، ولی بازم اینها او را ترک کرده بودن، به او ایمان باور نداشتن. یا هدف دیگر اینجا معرفی کتاب تورات است. ببینید 4 کتاب آسمانی، تورات برای حضرت موسی علیه السلام نازل شده، انجیل برای حضرت عیسی علیه السلام نازل شده، زبور برای حضرت داوود علیه السلام نازل شده، قرآن برای محمد صلی الله علیه وسلم نازل شده. یعنی 4 کتاب مکمل آسمانی با عنوان شرایع کامل دوران خودش، جز از قرآن که تا قیامت باقی هست. یعنی 3 کتاب دیگر، تورات و انجیل و زبور، که اینها به حسب نیازمندی های همون زمان و قوانین همون زمان برای همون امت نازل شده بود. اینجا الله تبارک و تعالی تورات به ما معرفی میکند. انا انزلنا التورات، ما تورات را فرو فرستادیم. یعنی چی؟ یعنی تورات هم کتاب الله هست، ساخته موسی پیامبر نیست. مثل که در وصف قرآن الله تبارک و تعالی میفرماید انا انزلنا الیک الکتاب، ما این قرآن رو به سوی تو نازل کردیم. در تورات هم میگه انا انزلنا التورات، ما این تورات رو برای موسی پیامبر نازل کردیم. پس یک نکته شد که تورات کتاب الله هست، هیچ شکی درش نیست و از جانب الله سبحانه و تعالی برای موسی پیامبر و برای قوم بنی اسرائیل یا یهود نازل شده است. پس رد سخن کسانی که به اصطلاح در زمان موسی علیه السلام میگفتن که این کتاب رو خود موسی ساخته، موسی ساحر است، جادوگر است، نمیفهم چنین و چنان است، آدمی بسیار با دانش و با فصاحت و با بلاغت است اینو ساخته، عین شبیه کلامی که برای رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتن محمد این قرآن ساخته و تراوش به افکار خود محمد است. ولی تا امروز 1400 سال میگذرد یک کسی دیگه پیدا نشد مثل محمد که بیاید چنین قرآنی رو بسازه، جور بکنه. این خودش بر حقانیت قرآن شهادت میده که قرآن معجزه است، کتاب الله است. انا انزلنا التورات، ما تورات را فرو فرستادیم تا به حیث یک شریعت مستقل و یک قانون جامع در میان بنی اسرائیل حکم فرما باشد. گفتیم که تورات جزئی کتاب‌های آسمانی است و ویژگی هایی که در تورات بوده، یکی احکام تورات بسیار ثقیل و سخت، بسیار سنگین بوده. حتی احکام عباداتی، احکام مجازات، مثالی که مربوط به مجازات میشد، قوانین جزا، حالا در ادامه آیت میخوانیم، به حد سخت بوده که اگر کسی را به اصطلاح یک شلاق میزد باید اما شلاق ازش کرد، اگر چشمش کور میکرد باید چشمش کور میشد، اگر گوشش میبرید باید گوشش بریده میشد. حتی کسی گناه میکرد فوراً آثار گناه در زندگی و در چهره طرف آشکارا میشد. الله سبحانه و تعالی میفرماید انا انزلنا التورات، ما تورات را برای موسی نازل کردیم. و این تورات محتویاتش چیست؟ یعنی چی هدایایی داره؟ چی مضامینی در این تورات نهفته است؟ غالبا هر کتاب آسمانی که بر زمین آمده و هر وحی که بر انبیاء علیه السلام نازل شده از چند چیز به اصطلاح خالی نبوده. یکی بعد اعتقادی انسانها را مد نظر داشته، سر اعتقاد و باور انسانها کار شده. دوم احکام عبادی بوده در او، مثلا بحث مسائل عبادت بوده. سوم احکام تعاملات و معاملات و زندگی و مثلا مسائلی که مربوط به قوانین زندگی اجتماع در او بحث شده. اینا مسائلی است که در کتاب‌های آسمانی صحبت شده در موردش. اینجا الله سبحانه و تعالی دو نمونه را به خاطری درک و فهم ما از تورات بیان میکنه که محتویات تورات چی بوده. فیها هدن و نور، در تورات راهنمایی و روشنی بوده. مراد از هدن در اینجا هدایت، احکام و اعمالی است که به سوی مصالح دین به دنیا ما را راهنمایی میکنند یا انسان راهنمایی میکنند. مراد از هدایت یعنی تورات انسان راهنمایی میکرد که
چطور عبادت بکنه، چطور رابطهش با خالقش تنظیم بکنه، رابطهش با انسانها تنظیم بکنه، چطور مسائل زندگیش انجام بده. بحث اعمال، مکلفیت ها و مسئولیت ها، یعنی منظور از هدن در اینجا. و منظور از نور اصول اعتقاد به باور است. من پیشتر گفتم هر کتاب آسمانی که نازل شده در او بحث اعتقاد و باورها مطرح بوده، در او بحث احکام عبادت ها مطرح بوده، در او بحث مسائل اجتماع مطرح بوده، چون غالبا برای انسان نازل شده. خب وقتی برای انسان نازل بشه، خب انسان نیاز به اجتماع داره، نیاز به قوانین زندگی داره، چطور باید زندگی بکنه، از چه چیز بخوره، از چی نخوره، بحث حلال و حرام و روابط اجتماعی. اینجا مفسرین میگویند که منظور از هدایت در اینجا، یعنی در تورات، منظور از هدایت احکام و اعمالی است که به سوی مصالح دین و دنیا انسان را دعوت میکند. و منظور از نور در تورات یعنی چی؟ یعنی اصول اعتقاد و باور، توحید، نبوت، حقانیت آخرت را برای ما بیان میکند. این منظور از نور. به همون لحاظ در آیت دیگر الله تبارک و تعالی میفرماید ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان و ضیاء و ذکرا للمتقین. ما به موسی و هارون کتابی را دادیم که او جدای افگن است در میان حق به باطل و روشن بخش. این روشنی داره، نور ضیاء است و روشنی بخش و پندی برای پرهیزگاران عطا کردیم. الله میگه ما به موسی و هارون کتابی را دادیم که او جدای افگن است در بین حق و باطل و روشنی است و پند است برای کسانی که بخواهند به اصطلاح پند بگیرن. سبحان الله. الله میگوید و روشنی بخش و پند بزرگی است برای کسانی که خردمند هستند، اهل خرد و اهل دانش است. و در آیت دیگری میفرماد ولقد آتینا موسی الهدى. هدف از این دو آیت چیست؟ در آیتی که خواندم پیشتر هارون الفرقان و ضیاء، اینجا بحث نور است که در آیت اول گفت و هدى و نور. در تورات هم هدایت هم نور است. و در این آیت بعدی میگوید ولقد آتینا موسی الهدى. ما بر موسی هدایت را ارزانی کرد، راهنمایی را. یعنی کتاب تورات هم درش هم هدایت بوده، هم نور و روشنایی بوده، در همه بخش هایی که به اصطلاح در همون جامعه او زمان نیاز احساس می شده، در اون زمان در همون جامعه ضرورت احساس می شده. چون الله سبحانه و تعالی به اساس نیاز زمان و جامعه و مردمی او زمان برشان قوانین فرستاده. بعضی میگویند که چرا خداوند مثلا تورات یا انجیل را منسوخ قرار داده، قرآن آمد اونها منسوخ قرار داده شدن، چرا به اونها عمل نمی شود؟ عزیزی برادر، احکام تورات و انجیل و زبور منحصر به همون قوم و زمان و مکان و وقت خودش بوده، پاسخگوی نیازهای همون زمان بوده. و آنچه که از این احکام به اصطلاح متعلق به گذشت زمان و مکان نبوده، به تغییر مکان و به گذشت زمان نبوده، در قرآن هم همون آمده. الله سبحانه و تعالی در آیتی در قرآن میفرماد برای پیغمبر ما تو را به چیزی توصیه میکنیم که نوح را توصیه کردیم، موسی را، عیسی را، ابراهیم را. یعنی آنچه که به درد زمان امروزی ما میخورده و در قرآن هم آمده. به همون لحاظ شما بخشی آیات متعددی در قرآن میبینید در مورد تورات، انجیل، زبور، در مورد مثلا شیوه دعوت انبیاء علیه السلام، آنچه که به نفع جامعه ما بوده و به اصطلاح به درد ما میخورده به زمان امروز هدفیم است. والله هیچ چیزی نیست که در او، هیچ حکمی از احکام الهی نیست که در او منفعتی نباشه یا نفعی نداشته باشه. ولی هدف من اون زمانی است که مثلا موسی علیه السلام زندگی میکرده، عیسی بوده، پیامبران دیگر بوده، بنی اسرائیل بوده. احکام اون زمان به امروز فرق میکنه. خب این محتویات تورات گفتیم که الله تبارک و تعالی دو تا ویژگیش بیان میکنه، میگوید هدن و نورن. در از هم هدایت و هم نور است. این در تورات. به حال اشخاصی که برای تورات حکم میکردن یا داوری میکردن به اساس تورات، الله سبحانه و تعالی اینها به ما بیان میکنه. این گروه ها یا اشخاصی که به اساس تورات حکم میکردن.
یعنی 3 گروه هستن که الله اینجا در قرآن بیان کرده که میگوید اینها به تورات پایبندی داشتن، داوریشان و عدالتشان به حکمشان به اساس تورات بوده و از جمله انسانهای بسیار مقام بالا دارن. اول یحکم بها النبیون الذین اسلموا للذین هادوا، با آن داوری می نمود برای یهودیان پیامبرانی که منقاد به فرمانبردار الهی بودند. سلسله این شخصیت ها یعنی پیامبران بنی اسرائیل از موسی علیه السلام شروع می شود و به عیسی علیه السلام پایان می یابد. پس اولین گروهی که به تورات به انجیل داوری می کرد و عدالت را تطبیق می کرد و پایبندی داشتن به او انبیاء علیه السلام. یحکم بها النبیون یعنی پیامبرانی که به اساس تورات حکم میکردن. خب گفتیم تورات برای موسی نازل شد، خب موسی مگر خلاف تورات حکم میکرد؟ نمیکرد. هارون علیه السلام برادر موسی مأمور بود که به کتاب موسی دعوت بده، یعنی اونم به تورات به اصطلاح حکم میکرد و داوری میکرد. و تعداد زیادی پیامبرانی که بعد از موسی و هارون آمدن در این وسط تا زمان عیسی علیه السلام، یعنی اولین پیامبر بنی اسرائیل موسی است و آخرین پیامبرشان هم عیسی علیه السلام و بقیه انبیایی که در بین موسی و عیسی علیه السلام آمدند. یحکم بها النبیون الذین اسلموا للذین هادوا، با آن داوری می نمود برای یهودیان پیامبرانی که فرمانبردار و منقاد امر الله سبحانه و تعالی بودند. برای کی؟ برای یهودیان حکم میکرد. پس این 3 گروهی که گفتم به اساس تورات حکم میکرد، یکیش انبیاء علیه السلام. هرگاه انبیاء کرام به پیشوایان اصیل دین به شریعت تورات اقتدا نمودن، پس چه چیز مانع گردید این اراذل و اوباش را یا این افرادی به اصطلاح یهودی ها و بنی اسرائیلی ها را که به اصطلاح اینها از تورات پشت گرداندن؟ یعنی وقتی که انبیا فهمیده ترین، جامع ترین، عاقل ترین، کامل ترین انسان های روی زمینن، وقتی انبیا به اساس تورات حکم میکردن، به تورات پایبندی داشتن، تورات را قبول داشتن، چی چیز سبب شده که بعد از انبیا علیه السلام اینها از تورات پشت بگردانن، احکام تورات زیر پا کنن و بعد بیاین به اصطلاح به طرف محمد صلی الله علیه وسلم؟ خب دلایلش بیشتر گفته شد که چی چیزهایی سبب شده بود. دوم، کسانی که به اصطلاح به تورات حکم میکردن، داوری میکردن، گروه دوم و ربانیون، پیشوایان متدین. منظور از ربانیون میشه مثلا بزرگان قوم، به اصطلاح کارتن کلان های زمان خودشان، یا انسان های بسیار عبادت گذار، کسانی که واقعا به تورات اعتقاد و باور درست داشتن، یا به تعبیر دیگر کسانی که در بین افراد مصالحه میکنن، به اصلاح بین الناس تلاش میکنن. منظور این هاست. این گروه دوم بود بعد از انبیاء علیه السلام. یحکم بها النبیون، به تورات نبیین حکم میکردن به اساس تورات، یعنی عمل میکردن. بعدش و ربانیون، ربانیون هم به اساس تورات به اصطلاح حکم میکردن، پیشوایان قوم. و سومش والاحبار، علما، اندیشمندان خوبی بنی اسرائیل. در هر زمان، در هر وقت و به اصطلاح فرصت انسانهای خوب و بد وجود داره. به همون لحاظ قرآن استثناء قائل میشه همیشه. ببینید در مواردی از علمای بنی اسرائیل به اصطلاح مذمتشان بیان میکنه برای میگوید که اینها چنین جنایات کردن. مثلا در جای قرآن میگوید لا یاکلون اموال الناس بالباطل، مال مردم به ناحق میخوردن، مردم از راه خدا باز میداشتن. جای میگوید کتاب خدا را تحریف میکردن. ولی جایی میبینی که استثناء قائل میشه برای ما. قرآن میگه انسانهای خوبی هم وجود داشته، علمای ربانی و واقعی خوبی هم در بین بنی اسرائیل وجود داشته، مثل که در هر زمانی وجود داره. ولی متاسفانه گاه وقت ما برداشت غلط است، یا مثلا گاه وقتی به اساس خواهشاتمان حکم میکنیم، به اساس منفعت و دید خودمان انسانها را قضاوت میکنیم. اگر یک عالمی در یک جامعه اشتباه کرد، این به این معنا نیست که کل علمای این امت همه بدن علیاذ بالله. نه،
ممکن اون عالم هم انسانی بوده ازش اشتباهی سر زده. یا اگر مثلا یک عالمی بد شد، رشوتخور شد، به اساس عدالت حکم نکرد، ظلم کرد، از نام دین سوء استفاده کرد، این به این معنا نیست که کل علما چنینن. ببینید از قرآن یاد بگیرید که چگونه برای ما خوبان را خوب بیان میکند، بدان را بد بیان میکند. یعنی عدالت باید مد نظر باشه. دیدیتان به جامعه تان، به انسانها دیدی عدالت گونه باشه، نه دیدی تعصبی، نه دیدی عقده های شخصی، نه دیدگاهی مثلا برداشت های شخصی تان را از این آدرس به جان مردم بزنی. بعضی انسان های فرصت جو، استفاده جو و فرصت طلب هستن. با مجردی که دیدن یک کسی به نام عالم دین یا به تظاهر علمی یک اشتباهی کرد، فوراً میبینی که کل رسانه ها پر میشه. اوه ملاها را دیدی، علما را دیدی، استادان را دیدی، کسانی که نمیفهم پیشوای دینن، کسانی که ادعای تقوا پرید، دیدی که چی کردن؟ میگن کل اینها همین ترتیب است. نه عزیزی من، کلشان نیست. من بارها این مثال را دادم. اگر یک معلم اشتباهی کرد، کل معلمین عزیز ما بد نیستن. همون یک معلم اشتباه کرده، جرم عمل فردی هست. اگر یک قاضی رشوتخور، کل قضات ما رشوتخور نیستن. اگر یک پلیس، یک اردو، یک فرد از افسران نظام اشتباهی کرد، همه بد نیستن. اگر یک عالم اشتباهی کرد، کل علما بد نیستن. نباید ما این گونه دیدی داشته باشیم. گرچه که قضاوت انسان ها در مورد افراد جامعه متفاوت است. ببینید به چند حالت انسان ها قضاوت میکنن. یک کسی هست مثلا به اساس زیبایی یک کسی قضاوت میکنه، یک کسی به اساس پول در مورد یک کسی نظر میده، یک کسی به اساس قدرت در مورد کسی نظر میده، یک کسی به اساس منفعت در مورد کسی نظر میده، یک کسی به اساس عقده های شخصیش در مورد کسی نظر میده. داره که بیم عدالت را مد نظر بگیریم، آنچه که حقیقت است او را مد نظر بگیریم. اگر طرف زیبا بود یا زشت بود، قوی بود یا ضعیف بود، عالم بود یا مثلا غیر عالم بود، ازش به ما نفعی رسید یا نرسید، آنچه که در موردش به اساس حق و عدالت میدانیم صحبت بکنیم، نه که خدای ناکرده به اصطلاح خواهشات نفسانی ما هرچی برای ما گفت ما همون را اجرا بکنیم. اینجا قرآن به ما تشخیص میدهد چقدر زیبا بیان میکند. قرآن میگه 3 گروه به تورات حکم میکردن و عدالت را تطبیق داشتن. 1 یحکم بها النبیون، 2 والربانیون، 3 والاحبار. یعنی انبیا، پیشوایان قوم و علمای خوب هم در بنی اسرائیل وجود داشته. اینطور نیست که کلشان بد باشن. خب چرا این 3 کاتگوری به تورات عمل میکردن یا به اصطلاح حکم میکردن؟ دلیلش چی میگه قرآن؟ بما استحفظوا من کتاب الله و کانوا علیه شهدا. به این سبب که اونها پاسداران کتاب الله قرار داده شده بودند و برای آن گواه بودند. یعنی از طرف الله سبحانه و تعالی پاسداران و محافظان کتاب قرار داده شده بودند تا معنای اون را در سینه ها و تدریسش را به زبان ها و احکام اون را به عمل حفظ نمایند، برای مردم بیان بکنند. یکی دیگر از تفاوت های قرآن به تورات است که الله سبحانه و تعالی محافظت کتاب تورات را بر دوش بنی اسرائیل گذاشته بود، یعنی بر دوش علمای بنی اسرائیل و ربانیون یا پیشوایان اون. ولی محافظت قرآن را الله سبحانه و تعالی خودش عهده‌مند شده. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ما قرآن را حفظ میکنیم، نازلش کردیم و محافظتش میکنیم. به همون لحاظ است که قرآن قابل تحریف نیست، قابل تغییر نیست. اگر امکان می داشت که این قرآن تحریف بشه، تغییر بیابه در این مدت 1400 سال باید تحریف میشه. ولی کسی جرأت را نکرده و نمیتواند کرده این جرأت را. بنابراین عزیزان من، اینم قسمت دوم از بحث که در ارتباط به معرفی کتاب تورات است. الله سبحانه و تعالی می فرماید این تورات را ما از جانب خود نازل کردیم و در این تورات 2 ویژگی وجود داره که یکی هدایت است و دیگری نور، و این هر 2 ویژگی تورات در قرآن هم هست. قرآن هم کتاب هدایت است و هم کتاب نور است. الله سبحانه و تعالی می فرماید
هدى و رحمت للعالمین. این قرآن کتاب هدایت است. یا در جای دیگر الله سبحانه و تعالی میفرماید که ما نور بر تو دادیم ای پیامبر، نازل کردیم. سبحان الله. و بعدش الله سبحانه و تعالی در مورد افرادی که احکام تورات را تطبیق کردن در زمانشان که 3 گروه بودن، این را به ما معرفی کرد که انبیا و پیشوایان قوم و همچنین علما. و نکته دیگری که در همین آیت قابل تذکر است که ببینید بحث دعوت دین، بحث اصلاح بین الناس تنها مرتبط به انبیا یا علما نیست، بلکه پیشوایان و بزرگان قوم برای اصلاح قوم نقش بسیار کلانی دارند، چون از تمام عرف و عادات و خو و خواصت های قوم خود خبر دارند. بنابراین پس نباید بزرگان ما هم بی تفاوت باشند. مثل که امروز عده‌ای فکر میکنن مسئولیت امر بالمعروف و نهی از منکر یا دعوت فقط وظیفه علما و مسجد و منبر است. نه، کل ما در این مسئولیت نقش داریم و سهم داریم. بزرگان ما، موسفیدان ما، اربابان ما، کلانهای قوم، کسایی که حرفشان قابل پذیرش است برای قوم، اینها نقش بسیار بزرگی دارن، باید او را ایفا بکنن.